الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی رو آرزو میکنم. امیدوارم که لحظاتون پر از طاعت و عبادت الهی باشد. امروز هم باز در موضوعی که مرتبط به خطاهای رایجی که بین مسلمان ها وجود دارد و اون هم در عبادات و عبادتی بزرگ چون نماز. ما خیلی از ماها نماز میخونیم ولی شاید توجه نکرده باشیم به این که باید نمازمون اون گونه باشد که رسول الله علیه السلام نماز خوانده اند. به خاطر همین اشتباهاتی در بین مردم رواج پیدا میکند، به خیال خودشون که دارن درست این کار رو انجام میدن یا به خیال خودشون دارن کار درستی رو میکنند، ولی یک خطای رایجی است که در بین مسلمانان وجود دارد و انتشار پیدا کرده است. از اون جسته که مسائلی که وجود دارد این هست که در واقع منتظر ماندن و یا عجله کردن و دویدن، بگم به عبارت دیگری عجله کردن برای رسیدن و ملحق شدن به نماز است. کسی رو میبینی که میاد برای نماز جماعت و میدوه، وقتی که میبینه که امام داره میره به رکوع یا به سجود میدوه که خودش رو برسونه به نماز یا حداقل به رکوع خودش رو برسونه، در حالی که این یک اشتباه هست. درست دلیل بر حرص شما، دلیل بر اهمیتی است که شما میدید، ولی نیازی به این کار نیست. ما از لحظه ای که به نیت نماز از خونه خارج میشیم دیگه ما در نماز هستیم، یعنی در واقع عبادت برای ما محسوب می شود و نماز برای ما به حساب میاد. درسته که اگر نرسیم به نماز جماعت شاید اجر نماز جماعت رو نمیگیریم چون باید زودتر حرکت میکردیم، ولی به هر حال در یه عبادتیم. از لحظه ای که از خونه بیرون میاییم و راه میفتیم به طرف مسجد به نیت ادای نماز جماعت، نماز حساب میشه. پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند اذا سمعتم الاقامه فامشوا، میگه هر وقتی که دیدید که اقامت شد برید به طرف نماز. فامشوا الى الصلاه، اگه نماز اقامه شد برید به طرف نماز. و علیکم بالسکینه والوقار، بر شما واجب هست که با وقار و با سکینت و آرامش برید. نیازی نیست بدوید، نیازی نیست که شتابان برید، بلکه با وقار و با سکینت. چطوری هست؟ نه اینکه خیلی شل و مثل اینکه اصلا اهمیتی نداره، برای کار مهمی نمیری و اهمیت کار رو نمیدونی، یا مثل کسی که خیلی دنبال کار جدی نمیره. ببینید راه رفتن آدم نشون میده که کارش چقدر جدی هست، ولی اون راه رفتنی که با وقار و با سکینت حساب بشه اون گونه راه برو، نه شتابانی که نشانه بر عجله کردن باشه که پیامبر فرمود ولا تسرعوا، سرعت ندید. فما ادرکتم فصلوا وما فاتکم فاتموا، هر چقدر از نماز در جماعت رسیدید اون رو بخونید با امام، بقیه رو هم که ازتون فوت شده تموم کنید، یعنی تکمیل کنید. پس این حدیث هم امام بخاری روایت کرده هم مسلم روایت کرده و این دلیل بر اهمیت موضوع هست. و خیلی وقتا از آدمایی رو میبینی که میدوه که برسه به جماعت، میدوه که برسه به نماز و این خلاف سنت پیامبره و پیامبر اکرم علیه السلام فرمود علیکم بالسکینه والوقار، با سکینت و با وقار برید. ولا تسرعوا، سرعت نگیرید. فما ادرکتم فصلوا وما فاتکم فاتموا، اون مقداری که رسیدید با امام خوندید، یه رکعت، دو رکعت، سه رکعت، و بقیه رو که هم نرسید خودتون تکمیل کنید و بخونید. و شکی در این نیست که انسان اگر برای اینکه به نمازش برسه با شوق بره به نماز خوندن، با میل و رغبت بره به نماز خوندن، نذاره که تا آخرین لحظه همینطوری وقتو بذاره تا آخرین لحظه، بعد آخرین لحظات بلند شه بخواد بره مسجد و اون هم با شتابان بره. خب یکم زودتر حرکت کن و بورک فی امتی فی بکوریها،
هر چیزی رو که در اولش درک کنی. و اصلا دلیل بر اهمیت هست وقتی که شما میاید به مسجد و توصیه های رسول الله علیه السلام برای اینکه انسان صف اول نماز بیسته بسیار فراوان هست که توصیه فرمودند به صف اول و ملائکه دعا میکنند. مخصوصا در بعضی از نمازها مثل نماز جمعه توصیه شده است و حدیث هست، حدیث صحیح هست که جایزه داده میشه، ملائکه موظف به این جایزه هستند و خداوند جایزه تعیین کرده برای کسی که زودتر از بقیه میاد برای نماز جمعه. و پس اینکه انسان زودتر بیاد و منتظر نماز بشه خیلی مهم هست. در حدیثی میفرماید کسی که وارد مسجد میشه و منتظر نماز میشه هر لحظهش در نمازه، هر لحظه به عنوان نماز برای اون حساب میشه. این یک موضوع هست، این رو بدونیم. بعضا مشاهده شده است که خطاهایی که مرتکب میشه، مخصوصا کسایی که شاید اصلا خیلی چیز زیادی از دین نمیدونن، خودشون رو مشغول میکنن به چیزهای جانبی و به جماعت ملحق نمیشن، در حالی که در مسجد هستند یا خارج مسجد هستند، دور و بر مسجدند، ولی خودشون مشغول میکنن به چیزهای دیگری. وقتی که امام رفت به رکوع میدون به طرف این که برسن و در رکوع به جماعت برسن و یک رکعت براشون حساب بشه، چون این حدیث شنیدن که اگر تو رکوع رو هم درک کنی یک رکعت برات حسابه. یعنی شما اگر در رکوع به امامتون ملحق بشید اون رکعت براتون حسابه. اینا فکر میکنه داره اینجوری زرنگی میکنه که میگه خب خوبه، پس قیامو نمی ایستم، سوره فاتحه رو نمیخونم، آیات بعدش رو که امام بخونه نمی ایستم گوش بدم، منتظر میشم تا بره رکوع، بعد میره رکوع. کسی که داره این گونه با نماز تعامل میکنه بسیار تعامل بدی است. چه سودی کردی تو که در بیرون یا در داخل مسجد خودتو به چیزهای حاشیه‌ای، به چیزهای بی ارزشی مشغول کردی به خاطر اینکه به نماز جماعت برسی، ولی در کجا؟ در رکوع. این مشغول کردن شرعاً درست نیست. باید انسان تلاش کنه، سعی کنه که تکبیرت الاحرام رو همراه با امام باشه و مخصوصا اینکه حتی تو داخل مسجدی میشنوی که امام تکبیرت الاحرام رو میگه و قطعاً اشتباه بزرگیه. و یا کسی خودش رو مشغول میکنه به این که داره مسواک میزنه، داره عطر میزنه، داره بعضی خیلی دیدی که این عوده ها رو دستش داره میماله و امام تکبیرت الاحرام میگه و این مشغول این کار است. امام تکبیرت الاحرام گفته این داره مسواک میزنه، سیواک میزنه، اون سیواک چوبی که وجود داره. شرعاً این درست نیست. این کارو نباید بکنید. درک تکبیرت الاحرام یعنی چی؟ یعنی بعد این که امام گفت الله اکبر تکبیرت الاحرام، شما بعد اون تکبیرت الاحرام رو بگید. اونی که نمازش رو تأخیر میندازه تا زمانی که تکبیرت الاحرام گفته بشه، در واقع اهمیت این رو نمیدونه. امام شروع میکنه به سورت فاتحه خوندن، بعد اون میاد الله اکبر میگه و شروع میکنه به ملحق شدن به امام. نه، خود تکبیرت الاحرام اهمیت بسیار ویژه‌ای دارد و درک تکبیرت الاحرام بسیار مهمه. یعنی اینکه همراه با امام باشی، تکبیرت الاحرام رو که گفت پشت سرش مباشرتا شما شروع کنید و تکبیرت الاحرام رو بگید، نه اینکه مشغول بشید به چیزهای دیگه. فضل ادراک تکبیرت الاحرام بسیار زیاد است که پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند من صلى 40 یوما فی جماعت یدرک تکبیرت الاولی کتب له براءتان. هر کسی 40 روز همراه با امامش پیش نمازش نماز بخونه و تکبیرت الاحرام رو درک کنه. یعنی چی؟ یعنی تکبیرت الاحرام رو مباشرتا بعد از امام بگه، یدرک التکبیرت الاولی، یعنی تکبیرت الاحرام، کتب له براءتان، 2 تا براءت براش نوشته میشه. یک براءت من النار و براءت من النفاق. 2 تا براءت، یکی براش نوشته میشه که این انسان براءت یافته است از آتش جهنم، یعنی نجات یافته. شما مثل کسی که میبرنش دادگاه متهمه ولی دادگاه اون رو تبرئه میکنه، از 2 چیز تبرئه میشه. این کسی که 40 روز همراه با امام تکبیرت الاحرام رو بگه یا بعد اون مباشرتا.
40 روز اگه تکبیرت الاحرام رو درک کنی 2 تا براءت داری، از 2 خطر تبرئه میشی، یکی از آتش جهنم، دیگری از نفاق. انسانای منافق این گونه نیستن. منافق و ایدا همونطوری که در قرآن کریم میفرماید که وقتی هم که نماز میخونند با کسالت میخونند، با تنبلی میخونند، با سستی میخونند، و اما مؤمن نه، با نشاط این رو میخونه. پس این یکی از فضائل بسیار بزرگه که انسان تکبیرت الاحرام رو همراه با امام درک کنه. حیف نیست شمایی که اونجا اومدید داری خودتو مشغول میکنی به چیزی دیگه، فکر میکنی مسواک زدن و عطر زدن و خودتو مرتب کردن، و یا بعضی میاد امام صف ایستاده اون میره دنبال کارهای حاشیه‌ای دیگه. خیلی رو میبینی داره قرآن میخونه. یکی از خطاهای رایجه، بسیار من دیدم این رو، که نشسته داره قرآن میخونه، امام بلند میشه اقامت میکنه، اقامت که میکنه هی ادامه میده به قرآن خوندنش، صف بسته شده، اون هی نشسته داره قرآن میخونه و امام تکبیرت الاحرام رو هم میگه. اون وقت بعد تکبیرت الاحرام شد، بعد تازه قرآن رو تموم کرده میذاره گوشه‌ای، بعد بلند میشه میاد به جماعت ملحق بشه. اونگونه فکر کرده، استفاده کرده از وقت. این از نادانیه. کسی که فکر کنه در اونجا مشغول قرآن بخونه ارجش بیشتر از اونیه که به در صف قرار بگیره، در صف اول قرار بگیره، تکبیرت الاحرام رو سر وقت و بعد از امام مباشرتاً بگه. این از نادانی انسانه که نمیدونه وقت عبادت کیه. هر عبادتی یه وقتی داره. در وقت نماز خوندن بهترین عبادت اون نمازه. از قرآن خوندن، از ذکر کردن، از تسبیحات کردن، از صدقه دادن، از زکات دادن، از همه مهمتره. در اون لحظه ای که اقامه نماز شد، اقامه نماز مهمه. چیزهای دیگه میفتن بعد از نماز. پس در اون وقتی که اقامت گفته شد برای نماز، باید بلند شی، قرآن رو تموم کنی. اشکال نداره، حتی اگه وسط آیه هم بودی تموم کن و قرآن تو ببند، بلند شو، بیا به جماعت ملحق بشو و نماز تو بخون. این خطای خیلی اشتباه بزرگیه که شما بگی نه من خب این سفر رو تا آخر بخونم، تا امام اقامتش رو میگه منم این سفر رو تموم کنم، یا تا امام اقامتش رو میگه من 2 آیه دیگه بخونم. این اشتباه است. اصلا بلند شدن و اهمیت دادن به اقامت نماز از اون 2 آیه که تو میخونی ثوابش بیشتره. پس فعلا قرآن رو ببند، بلند شو و ملحق شو به نمازت و اون خطا رو نباید تکرار کنید. در اینجا ملحق شدن به امام و نماز خوندن و تکبیرت الاحرام رو در جای خودش بعد از امام مباشرتاً بگی، اجر و ثواب ویژه داری. نباید خودتو به هیچ چیز دیگه‌ای مشغول کنی مگه اینکه یک امر بسیار ضروری باشه. و خیلی رو این رو میبینی که و از خطاهای رایج دیگری که وجود داره و باعث باطل شدن نماز میشه اینه که تکبیر رو نمیگه. خیلی هستند که امام تکبیر رو گفته اون دستش رو بلند میکنه و دستش رو میبنده، دیگه نمیگه الله اکبر. این گفتن الله اکبر، گفتن این تکبیر اولی رکنه. یعنی چی؟ یعنی اینکه اگر نگفتی نمازت باطله، نمازت باطل میشه اگه این رو نگی. پس باید تکبیر رو بگی که نمازت باطل نشه. بعضی زبانشون حرکت نمیکنه، تو دلشون میگن. یعنی یک کسی تو دلش تکبیر رو میگه و صداش باید اینقدر صدای تکبیر گفتنش بلند باشه که خودش بشنوه، مزاحم بغل دستی هم نشه. و اونی که تکبیر رو به زبان نمیگه نمازش باطله. باید حتما تکبیر اول به زبان بگی. و اما تکبیرهای دیگه جزو واجبات هستن به رأی بعضی از اهل علم. اگه کسی تکبیرهای بعدی رو هم نگه باید سجده سهو ببره، به خاطر اینکه تکبیرها رو نگفته یا با صدا نگفته بلکه تو دلش گفته، چون جزو واجبات نماز هست. بعضی هم جزو سنت های میذارن که سنت مؤکدن، باز سجده سهو باید ببری. در هر حالت گفتن این تکبیر
جزو سنت های رایج هست و گفتنش واجبه در بعضی تکبیر اول رکنه، تکبیر بعدی واجبه و نگفتن اون به صدا یک خطای بزرگ و خطای خطرناکی است که باعث میشه نمازت باطل بشه اگر در واقع تکبیر اول رو نگفتی. اگه تکبیر اول رو نگی نمازت باطله و به خاطر همین لازم هست که دقت کنیم در این که تکبیر اول رو حتما بگیم و به زبان هم بگیم. نمی شود اون رو فقط در دلمون بگیم، بلکه باید اجرا کنیم و اون رو به زبان بیاریم. این خطایی بود که خطای رایجی است و خیلی ها هستن که تکبیرة الاحرام رو درک نمی‌کنن و نمیرسن یا اصلا اهمیت نمیدن به اون. فکر میکنن که مهم اینه که یک رکعت برات حساب بشه. نه عزیز من، مهم این هست که شما تمام اون چیزی رو که پیامبر اکرم علیه السلام انجام داده انجام بدید. این که شما بله 4 رکعت برات حساب میشه درسته، ولی آیا اون کسی که از اول نماز حضور داره و تکبیرة الاحرام رو درک میکنه و به نمازش اهمیت میده، این 4 رکعات با اون 4 رکعاتی که میاد خودشو مشغول میکنه تا مردم برن رکوع، اونم بره رکوع ملحق بشه، این دوتا مساوی هن؟ حتما مساوی نیستن این دوتا. اون یه جور دیگه نماز خونده، اینم یه جور دیگری داره نماز میخونه. این دوتا قطعا مساوی نیستن، نه اجرشون مساویه، نه اعمالشون مساویه، نه رفتارشون هم مساویه. پس باید حتما متوجه این نقطه باشیم که نمازمون رو درست بخونیم، سر وقت بخونیم و عبادتمون عبادت درستی باشه. موضوع بعدی که در خصوص تکبیرة الاحرام وجود دارد این هست که انسان بعضی از خطاهایی که وجود داره و در بعضی از مذاهب هستند، مثلا برای تکبیر گفتن وسواس به خرج میده، میخواد این رو همراه با نیت کنه. ببینید این دلیلی برش نیست، خطای رایجیه، گرچه در نزد بعضی از فقها گفته شده. میاد لفظ الله اکبر رو اینقدر مد بهش میده، میکشه تا نیتش همراه اون کنه. بعضی وقتا 5-6 بار قطع میکنه تکبیر رو تا اینکه بگه دلش با اون یکی باشه. نه اصلا لازم نیست این گونه. همین که شما نیت عبادت رو داری کافی الله اکبر رو بگید. اصلا لازم نیست که نیتتون همراه با الله اکبر گفتن باشه. همین نیت تو دله، نمیتونی اون رو پس و پیش کنی. لفظ که نیست که دوتا لفظ رو با هم که نمیتونی بگی. شما یا تکبیرة الاحرام یا هر تکبیر دیگه معنایی داره، باید به معنای اون دقت کنی، یا باید به معنی اون نیتی که تو دلت دقت کنی. کدوم یکی از این دوتا رو انجام میدی؟ پس اولا سعی کنید وسواس رو از خودتون دور کنید و شما نیت رو در دل داری نماز میخونید، تموم شد. الان بگو الله اکبر، میگی الله اکبر و وارد نمازت میشی و این تکبیرة الاحرام هست. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما رو خدا بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.